یکی از مسائلی که در این بیماران وجود داره افزایش مقاومت به انسولین هست که این افزایش مقاومت به انسولین باعث میشه که اینها بعد از به خصوص 40 سال در معرض دیابت تیپ 2 قرار میگیرن. بنابراین باز کاهش وزن در اینجا یک نقش اساسی رو بازی میکنه، به خاطر اینکه کاهش وزن باعث کاهش مقاومت به انسولین میشه. همچنین ما درمانهای کمکی در ارتباط با کاهش مقاومت به انسولین رو داریم. مثلا استفاده از متفورمین یکی از درمانهای اساسی هستش که ما در این افراد هم برای پیشگیری از دیابت و هم برای افزایش تخمک‌گذاری این خانم ها میتونیم انجام بدیم. ما متفورمین رو معمولا با روزی 1 عدد شروع میکنیم و به تدریج افزایش میدیم و به دوزهای بالاتر میتونیم برسونیم بسته به بادی ماس ایندکس و به اصطلاح میزان چاقی اینها، بسته به اینکه به اصطلاح چطور پاسخ بدن، چون متفورمین متاسفانه یک سری عوارض گوارشی داره و ما گاهی اوقات مجبور میشیم دوز رو محدود بکنیم. ولی یکی از درمانهای بسیار خوب برای کنترل این بیماران هست. همونطور که گفتم یکی از مشکلات و معضلات این خانم‌ها بی‌نظمی شدید قاعدگی اونها هست که به علت عدم تخمک‌گذاری اتفاق میافته. ما در ارتباط با اینها بهترین درمانی که داریم داروهای ضد بارداری هست که میتونیم به اینها بدیم که از بهترین داروهای ضد بارداری اینها ما میتونیم قرص‌هایی هست تحت عنوان سیپروترون کامپاوند و یا مشابهینش مثل سیبل، اینها رو ما میتونیم بدیم بهشون که بیشترین تاثیر رو روی اینها دارن و بیشترین میزان آندروژن یا هورمون مردانه اینها رو پایین میارن، قاعدگیاشون رو مرتب میکنن و بعد از قطع اینها ما احتمال اینکه بارداری انجام بشه برامون افزایش پیدا میکنه. اگه این قرص‌های ضد بارداری رو تحت هر عنوان نتونن تحمل بکنن، داروی دیگه مد نظر ما انواع و اقسام پروژسترون هست، ما به اینها میدیم. پروژسترون ها در یک دوره 10 تا 12 روزه برای اینها مصرف میشه و از انواع و اقسام مدروکسی پروژسترون، دوفاستون و با اسامی دیگه فارماکولوژیک که دارن ما میتونیم به اینها بدیم. البته اینها با این درمان ها فقط قاعدگیشون مرتب میشه ولی به اصطلاح اثر دیگه رو پروژسترون ها رو اینها نخواهند داشت. پس آمیزه از متفورمین و پروژسترون یا متفورمین و قرص‌های ضد بارداری میتونه در مرتب کردن قاعدگی اینها مؤثر باشه. چنین مواردی از PCO که خفیفتر هست و به اصطلاح ما میتونیم فقط با متفورمین اینها رو در واقع کنترل بکنیم، حتی ما میتونیم با متفورمین برای اینها تخمک‌گذاری ایجاد بکنیم. همیشه اینطور نیستش که PCO فرم شدیدش باشه. ما فرمای خفیف PCO رو هم داریم که مثلا قاعدگی‌های در حد 35 تا 45 روز یک بار دارن. در اون سر طیف PCO‌های خیلی شدید هست که ممکن هستش که 6 ماه 7 ماه یک بار این خانم قاعده بشه که اینها به شدت در معرض خطرات دیگه هستن: دیابت، فشار خون، افزایش میزان چربی خون و همچنین افزایش احتمال سرطان رحم. حتی در سنین پایین رو ما در این موارد در این خانم ها خواهیم داشت. ما خیلی کم پیش میاد که زیر 40 سال سرطان رحم داشته باشیم، ولی تو خانم های PCOS یا سندروم تخمدان پلیکیستیک که در سنین پایین هم باشن و نوع شدید بیماری رو داشته باشن، به خاطر اینکه دائما استروژن داره ترشح میشه ولی تخمک‌گذاری انجام نمیشه که پروژسترون آزاد بشه، ما میبینیم که اینها میزان سرطان‌های رحمشون هم افزایش پیدا میکنه. پس ما مهمترین کاری که در ارتباط با سندروم تخمدان پلیکیستیک داریم تغییر لایف استایل این بیماران هست. این بیماران باید بدونن که رژیم غذاییشون باید خاص باشه، باید حتما کاهش وزن داشته باشن، ورزش باید جزء لاینفک زندگی اونها باشه و طریقه زندگی به هر نحوی که میدونن باید تغییر بکنه تا به وزن ایدئالشون نزدیک بشن. همچنین از داروهایی که ما به اونها میدیم مثل متفورمین، انواع و اقسام پروژسترون، انواع و اقسام قرص‌های ضد بارداری حتی اگر شده به صورت دوره‌ای استفاده بکنن، چون وقتی کاهش وزن مصرف متفورمین اتفاق میفته، ما وقتی به صورت دوره‌ای 3 تا 6 ماه درمان با قرص‌های ضد بارداری رو میدیم، بعد از قطعش احتمال اینکه مریض تا مدت‌ها
قاعدگی‌های قابل قبول داشته باشه افزایش پیدا میکنه. بعضی از مریضای سندرم تخمدان پلیکیستیک از من میپرسن آیا ما باید تا آخر عمر دارو مصرف بکنیم؟ اینطور نیست. همونطور که گفتم با تغییر لایف استایل شما میتونید ژنتیکتون رو، یعنی PCO رو که در ژن شما هست، تحت کنترل در بیارین. وقتی وزن شما پایین میاد، وقتی شما ورزش میکنین، هورموناتون رو تنظیم میکنین، نیاز به دارو به شدت کاهش پیدا میکنه و حتی ممکنه که به طور خود به خود شما باردار بشین. ولی وقتی که باردار شدین، باز هم اگر با وزن بالا باردار بشین، احتمال دیابت، فشارخون بارداری، پراکلامسی یا مسمومیت بارداری افزایش پیدا میکنه. پس ما باز هم کاهش وزن رو قبل از بارداری از شما میخوایم. باز هم میخوایم از شما که کسانی که سندرم تخمدان پلیکیستیک دارن حتما مشاوره های قبل از بارداریشون رو خیلی زودتر از یک خانم عادی بگیرن از پزشکشون، نه اینکه برن با وزن 100 کیلو بالای 100 کیلو حامله بشن تازه بیان به ما مراجعه کنن که ما بچه بکنیم. مسلما خانم هایی که PCO هستن احتمال سقطشون افزایش پیدا میکنه. ما اگر قبل از بارداری کاهش وزن داده باشید، متفورمین رو شروع کرده باشیم، حتی گاهی اوقات تا 3 ماهه اول و یا حتی برای پیشگیری از دیابت بارداری بعدها هم ما متفورمین رو ادامه میدیم و دیده شده که متفورمین احتمال دیابت بارداری و احتمال سقط جنین رو به شدت میتونه کاهش بده. خود کاهش وزن همین کار رو میکنه. بنابراین وقتی که شما با آمادگی و تحت نظر پزشک باردار شده باشید، مسلماً عوارض بارداری ناشی از PCO که انواع عوارض ناشی از چاقی و خود عوارض متابولیک ناشی از به اصطلاح PCO مثل همون دیابت، هایپرلیپیدمی یعنی بالا بودن چربی ها، بالا بودن قند و اینا هست، به شدت کاهش پیدا میکنه و شما و همچنین افزایش فشارخون و بنابراین کمتر از این بیماری ها رنج خواهیم برد. حالا ممکنه یه خانمی از ما سوال بکنه من تعداد بچه‌هام کافیه، الان عوارض PCOS رو داریم. خب شما هم باید کنترل بکنین، چون همونطور که گفتم احتمال دیابت، بیماری‌های قلبی عروقی، فشارخون و هایپرلیپیدمی یا افزایش چربی و مشکلات بعد از بچه دار شدن هم برای شما اگر لایف استایلتون و طریقه زندگیتون رو عوض نکنید برای شما بیشتر خواهد شد. پس شما هم باید اقدام بکنید به کاهش وزن، به مصرف داروهایی که مقاومت به انسولینتون رو کاهش بده، قاعدگیتون رو منظم بکنید تا کمتر در معرض این خطرات قرار بگیرید. متشکرم از توجه شما و خدا نگهدار تا ویدیوی بعد.